تا الان شده بدون اینکه چراغچک روشن بشه ماشینت ریپ بزنه، بد کار کنه، گاز بخوره و حتی بوی بنزین بیاد داخل اتاق. این مواقع خیلی میرن سراغ سنسور اکسیژن و شمع و وایر و انژکتور، در صورتی که یک قطعه مهم وجود داره به نام شیربرقی کنیستر که خیلی اصلا بهش فکر نمی‌کنن. جالب اینجاست خراب شدن کنیستر اثر زیادی روی کارکرد موتور ماشینتون میذاره. حالا قبل از اینکه بهتون بگیم چرا این قطعه خراب میشه، باید بدونیم این قطعه چطور کار میکنه. در ادامه با ما همراه باشید. زمانی که شما بنزین میزنید، بخشی از بنزین داخل باک ماشینتون بخار میشه. بخار شدن سوخت داخل باک میتونه باعث بالا رفتن فشار داخلی باک بشه که این موضوع میتونه باعث آسیب دیدن لوله ها، جنت ها، اورینگ ها و حتی جداری باک ماشینمون بشه. پس به منظور جلوگیری از این مشکلات ما چاره ای نداریم جز اینکه بخارات داخل باک ماشین رو خالی کنیم. حالا این خارج شدن بخار بنزین برای ما دو تا مشکل اساسی به وجود میاره. مشکل اول اینه که این بخار بنزین که جزء گازهای سمی هم به شمار میاد رو کجا باید تخلیه کنیم؟ تصور کنید تمام خودروهای سطح شهر تهران بخارات بنزین داخل باکشون رو توی هوا رهاسازی کنن. آیا واقعا میشه توی تهران نفس کشید؟ مشکل دوم بالا رفتن مصرف سوخت هست. تصور کنید بخشی از بنزینی که توی باک ماشینتون میریزید بخار بشه. خب طبیعتاً باعث بالا رفتن مصرف سوخت میشه. اولین بار مهندسان خودروساز آمریکایی شرکت‌های فورد و جی ام سی اومدن برای اینکه استانداردهای سختگیرانه آلایندگی محیط زیست رو پاس کنن و بتونن ماشین‌های خودشون رو بفروشن، یک قطعه ساختن به نام ایوپ یا همون کنیستر. کنیستر در اصل با یک تیر دو تا نشون میزنه. ابتدا گازهای داخل باک رو جمع آوری میکنه و دوم با فرستادن بخارات بنزین داخل انجین باعث سوزوندن اونها میشه. در نتیجه گازهای سمی تبدیل میشد به گازهای غیر سمی و از اگزوز ماشین خارج میشد. دومین کاری که میکرد این بود که زمانهای کولد استارت و استارت صبحگاهی میومد این بخارات بنزین رو از طریق شیربرقی میفرستاد توی انجین و باعث میشد که موتور بهتر مشتعل بشه یا با قول ما بهتر گر بگیره. حالا ممکنه بپرسید علامت‌های خراب شدن مخزن کنیستر و یا شیربرقی کنیستر چیا هستن؟ ما از کجا بدونیم این قطعات خراب شدن و باید بررسیشون کنیم؟ خرابی‌های مربوط به سیستم کنیستر دو مدل کلی هستن، یا مخزن ایراد داره و یا شیربرقی کنیستر. قبل از اینکه بهتون بگیم علائم خرابی این قطعات چیا هستن، بریم روی میز کار ببینیم داخل خود مخزن چی ریختن. همونطور که میبینید داخل مخزن کنیستر یه دونه فیلتر و پر شده از زغال اکتیو. داخل مخزن پر شده از زغال اکتیو یا همون زغال فعال شده. زغال‌های اکتیو قابلیت جذب بالایی دارند، به همین خاطر قطرات و یا مولکول‌ها و بخارات بنزین رو بین خودشون نگهداری میکنن تا زمانی که شما اقدام به روشن شدن و استارت زدن خود رو میکنید. به محض اینکه شما استارت میزنید، ایسیون میاد یک پالس به شیربرقی ارسال میکنه و مسیر خروجی مخزن کنیستر به منیفولد یا انجین رو باز میکنه. مکش منیفولد باعث میشه که تمام بخاراتی که داخل زغال‌های اکتیو جذب شده و نگهداری شدن کشیده بشن و وارد محفظه احتراق بشن و سوخته بشن. علامت خرابی مخزن کنیستر اینه که وقتی اول صبح ماشین رو میخواید روشن کنید میبینید اطراف ماشینتون بوی بنزین میاد. اگر دور و بر خودروی خودتون احساس کردید بوی بنزین میاد، احتمالاً یا خود مخزن خراب شده یا لوله های ورودی و خروجی اون دچار ترک و یا شکستگی شدن. پس اول مخزن کنیستر رو بررسی کن. اولین علامت خراب شدن شیربرقی کنیستر بعد روشن شدن ماشین، مخصوصا توی شرایط آب و هوایی گرم هست. اگر 2-3 ساعت ماشینتون رو زیر آفتاب پارک کردید و میخواید ماشین رو استارت بزنید، میبینید باید 2-3 بار استارت بزنید که ماشین روشن بشه، احتمالاً شیربرقی کنیستر خراب شده. علامت دوم خراب شدن شیربرقی نوسانات دور موتور یا گاز خوردن خود به خود ماشینتون هست. اگر شیربرقی خراب بشه، موتور ماشینتون دچار هوا کشیدن میشه، چون که این مسیر دائم باز هست و باعث میشه موتور ماشینتون گاز بخوره. سومین علامت خرابی این قطعه
خصوصا توی ماشین‌های جدید ریپ زدن ماشین هست. اگر شیربرقی کنیستر خراب بشه نسبت سوخت به هوا به هم میریزه، در نتیجه موتور ماشینتون ریپ میزنه. و اما مهمترین علامت خراب شدن شیربرقی کنیستر شنیده شدن صداهای جیرجیر یا تق از باک ماشینتون هست. اگر شیربرقی کنیستر خراب بشه مسیر خروج بخارات بنزین کیپ میشه، در نتیجه این گازها نمیتونن از باک خارج بشن، فشار داخلی باک بالا میاد و باک ماشین به صدا میفته. پس اگر باک ماشینت سر و صدای الکی میده حتما شیربرقی کنیستر رو بررسی کن. علامت بعدی خراب شدن این قطعه اینه که وقتی شما میرید بنزین بزنید باک ماشینتون کامل پر نمیشه. بعد از اینکه 20 تا شما بنزین میزنید میبینید که بنزین پایین نمیره از باک. علت اینه که شیربرقی خرابه و بخارات و گازهایی که داخل باک خودرو هست تخلیه نمیشه، در نتیجه باک ماشینتون نمیتونه درست بنزین بگیره یا پر بشه. حالا ممکنه بپرسید اوکی ما به این قطعه شک داریم، چطور باید شیربرقی کنیستر ماشینمون رو خودمون تست کنیم که الکی نریم تعویضش کنیم؟ اگر خواستید شیربرقی رو خودتون تست کنید کافیه این قطعه رو باز کنید، شیلنگ‌هاشو در بیارید و فوتش کنید. شیربرقی سالم اجازه نمیده هیچ گونه هوایی ازش عبور کنه، در دو طرف هم همینطوره. میبینید هیچ هوایی ازش رد نمیشه. اگر هوا از شیربرقی رد بشه علامت خراب شدن اونه و باید تعویضش کنید. حالا شاید بپرسید محل قرارگیری مخزن کنیستر توی ماشینمون کجاست؟ اکثرا مخزن کنیستر رو میذارن زیر گلگیر پشت پروژکتور سمت راننده. حالا توی بعضی از مدل‌های تیبا سمت شاگرد گذاشتن، ولی این الان ساینا. ببینید این ساینا، این گلگیر سمت راننده، این گلگیر سمت راننده. تشریف میارید این شلگی رو باز میکنید، پیچاشو شلگی رو میکشید عقب، این مخزن کنیستره. ببینید حالا توی پژو 405 پارس و سمند هم همین قسمت قرار داره، یعنی شما باید شلگی رو باز کنید و مخزن کنیستر رو ببینید. حالا خیلی از دوستان از من میپرسن که مخزن کنیستر ال90 کجاست؟ سمت گلگیر سمت شاگرد رو ببینید، این شلگی رو باید باز کنید، این شلگیر اینجاست. ببینید این مخزن کنیستر و این هم شیربرقی. آقا مخزن کنیستر پراید اینه. شیربرقی کنیستر ببینید میاد روی شیربرقی کنیستر، از شیربرقی لوله شیربرقی کنیستر میاد روی منیفولد هوا. حالا توی این ویدیو علائمی رو بهتون گفتیم که اگر توی ماشینتون دیدید باید سریعا روغن گیربکس ماشین رو تعویض کنید قبل از اینکه خرج و هزینه روی دستتون بذاره. هر لحظه خدا رو شکر موفق باشید.